توی شلوغیای مکزیکو سیتی یه قاتل در کمین بود. فردی که هیچ کس فکرشو نمی کرد این آدم یه قاتله. زنای سالمند توی خونه هاشون یکی یکی ناپدید می شدن. رد پایی از اعتماد که به مرگ ختم می شد. پرونده امروز یک داستان عادی نیست. تو زمان خودش یک معما بود که اتفاقاً خیلی هم شانسی حل شد. آماده‌ای تو قلب این راز پا بذاری؟ من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیبتر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. یادتون باشه قبل از تماشای ویدیو دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله کنارش رو هم روشن کنید تا داستانهای جدید و بعدی رو از دست ندید. قبل از شروع داستان بریم تا ابتدا یک مقداری با لوکیشنی که داخلش امروز هستیم آشنا شیم، چون خیلی ربط داره به فضای پرونده. نزدیک مرز تگزاس و مکزیک شهری وجود داره به اسم نویو لارادو. این شهر محیطش پر از قاچاقچی‌های مواد مخدر و فضای بسیار سمی داره. توی سال 2009 ارتش مکزیک وارد این شهر شد، اونم به دستور بالاترین مقام کشور، یعنی رئیس جمهور مکزیک. اما نه برای مقابله با قاچاقچی‌ها، بلکه برای اینکه زیارتگاه‌های سانتا مورته رو خراب کنن. حالا این سانتا مورته کیه؟ سانتا مورته تو فرهنگ مکزیک یک قدیس یا نماد مذهبی شناخته میشه که بیشتر آدمایی که توی شرایط سخت و خطرناک هستن میرن پیشش و شروع میکنن به دعا کردن، به امید اینکه دعاهاشون مستجاب شه و مشکلاتشون حل شه. معروف ترین کسایی که به سانتا مورته اعتقاد دارن دراگ کارتل ها هستن. اونا به سانتا دعا میکنن که ازشون در برابر دشمن و خطرات محافظت کنه. اما فقط قاچاقچی‌ها نیستن که به همچین چیزایی باور دارن، بلکه مردم عادی هم به زیارتگاه‌های سانتا میرن و پیشش واسه چیزایی مثل عشق، پول و یا در امان موندن از خشونت دعا میکنن. باور و اعتقاداتشون هم خیلی سفت و سخته. یعنی واقعا باور دارن که اگر به یک مجسمه‌ای دعا کنن حتما دعاهاشون مستجاب میشه. سانتا مورته که به بانوی استخونی معروفه، یه اسکلته با ردای بلند که یه داس و یک کره زمین توی دستاشه و رنگ رداش بستگی به نوع دعای مردم فرق میکنه. مثلا اگر مردم برای عشق پیشش دعا کنن رنگ رداش قرمزه و اگه برای ثروت دعا کنن رنگ رداش طلاییه. ولی کلیسای کاتولیک و دولت مکزیک نگاه و دیدگاه و باور کاملا متفاوتی به این سانتا داشتن. در واقع تو دیدگاه اونا سانتا رو، دعا کردن به سانتا رو مساوی با شیطان پرستی میدونستن. واسه همین از قبل برنامه‌ش رو ریخته بودن. خیلی وقت بود داشتن راجع به این موضوع صحبت می‌کردن که ما باید یک روزی رو مشخص کنیم، بریم و تمام این زیارتگاه‌ها رو خراب کنیم. این کار رو هم میکنن، یک روزی رو مشخص میکنن، آرمی مکزیک وارد شهر میشه، تمام این زیارتگاه‌هایی که داخل این شهر بود رو با خاک یکسان میکنه. اما این تازه شروع ماجرا بود. تخریب‌ها داخل این شهر دونه دونه به شهرهای دیگه هم منتقل میشه. همینجوری هی بیشتر پیشروی میکنن و روز به روز تو شهرهای مختلف بیشتر و بیشتر این زیارتگاه‌ها داشت خراب میشد. همه اینا رو براتون تعریف کردم تا بتونید فضایی که توی شهر ما در این پرونده داخلش هستیم رو بهتر درک کنید، با فرهنگشون بیشتر آشناشید. و الان برگردیم به ماجرای اصلی پرونده، چون ما با این مجسمه و فضای شهر و اینا زیاد کار داریم تو این کیس. تو همون سالا وقتی پلیس مکزیک تو خونه یکی از قاتلای سریالی معروف مکزیک وارد شد، یه زیارتگاه بزرگ سانتا مورته رو
پیدا کرد. این زیارتگاه درست وسط خونه بود. توی این زیارتگاه مجسمه های مختلفی از سانتا چیده شده بودن. بعضی از این مجسمه ها با پول تزیین شده بودن، بعضیا با گلای رز قرمز و یک سریشون هم با سنگای آبی که توی فرهنگ مکزیک سنگ آبی یا رنگ آبی نماد دانایی و خرده. اما چیزی که بیشتر جلب توجه می کرد این بود که اکثر این مجسمه ها با رنگ مشکی تزیین شده بودن. حالا چرا این رنگ باید جلب توجه کنه برای این زیارتگاهی که توی خونه است؟ چون تو باور مردم مکزیک رنگ مشکی نماد محافظت از جادوی سیاهه. صاحب این خونه کی بود؟ زنی به نام هوانا بارازا که در زبان انگلیسی و فارسی ما جوانا صداش میکنیم و من هم از اینجا به بعد به همون اکسنت به اصطلاح فارسی و انگلیسی جوانا اسمش رو صدا میکنم. بله، قاتل سریالی امروز ما یک زنه و سوالی که پیش میاد چرا جوانا نیاز داشته خودشو با جادوی سیاه محافظت کنه؟ توی سال 2006 عصر یکی از روزای جنوری، جوانا بارازا، زنی قد بلند، بسیار قوی هیکل و 48 ساله توی بازار مواد غذایی مکزیکو سیتی مشغول خرید بود. مثل خیلی های دیگه رفته بود تا یه سری مایحتاج خونه رو واسه خودش خرید کنه که یهو با یه پیرزن 82 ساله‌ای به نام آنا ماریا دلوس ریس آلفارو آشنا میشه که خب اسمش خیلی زیاده، برای تلفظ اسمش ما باید کامیون بیاریم، کامیون بار بزنه بقیه اسمشو و من همون آنا ماریا صداش میکنم. جوانا که دنبال یه فرصت مناسب واسه دزدی بود به آنا پیشنهاد داد که میخوای کیسه های سنگین خرید تو تا خونه برات بیارم، میخوای کمکت کنم؟ آنا هم که از مهربونی جوانا خیلی خوشش اومده بود با کمال میل پیشنهادش رو قبول میکنه. کیسه ها رو جوانا بر میداره، میرن دم خونه آنا، میرسن به خونه آنا. جوانا یه انعام کوچیکی از آنا دریافت میکنه ولی خب به دنبال یک بهانه‌ای برای موندن بود دیگه، چون تو فکرش این بود که دزدی کنه از این زن میان سال. واسه همین از آنا پرسید که ببینم تو توی خونت به کسی نیاز داری برای اینکه لباساتو بشوره؟ آنا هم گفتش که آره، من میتونم بهت یه دستمزدی بدم برای شستن 12 تا از لباسام. دستمزدی که پیشنهاد داده بود مثلا حدود $2 میشد. حدود $2 بهت میدم اگه این 12 تا دست لباسمو بشوری. خب انگار این مبلغ برای جوانا خیلی کم بود. واسه همین حس کرد آنا بهش توهین کرده، به شخصیتش با این قیمت کم توهین کرده. بسیار عصبانی میشه. این عصبانیت خیلی زود جاشو به خشونت و جنون داد، جوری که جوانا با یه گوشی پزشکی که همیشه تو کیفش همراه داشت آنا رو خفه میکنه و بعد خونه آنا رو میگرده و یه مجسمه کوچیک مذهبی و مقداری پول بر میداره و میذاره تو کیف خودش. جوانا فکر میکرد خیلی قتل پرفکت و عالی انجام داده، اما چیزی که نمیدونست این بود که آنا یک مستاجری داره که داره توی یکی از اتاقا باهاش زندگی میکنه. یک مرد 25 ساله‌ای که همون موقع یهو وارد خونه میشه و میبینه جسد بی جون و بی حرکت آنا افتاده روی زمین، یک مقدار خون از دماغ و دهنش اومده و از ترس و وحشت یک لحظه شاک میشه، خشکش میزنه، نمیدونست باید چی کار کنه. جوانا هم میترسه وقتی این مردم میبینه. برای چند ثانیه بدون هیچ حرفی در کمال سکوت با همدیگه چشم تو چشم میشن و بعد جوانا به سرعت از خونه فرار میکنه. مستاجر آنا، اسمش رو در منابع نگفتن، من فقط به عنوان مستاجر آنا میشناسمش، برای همین اسمی ندارم بهتون بگم. خیلی سریع دنبال جوانا میکنه تا بگیرتش و تحویل پلیس بده. قرار نبود که بیخیالش شه. اتفاقاً از شانس خوب آنا، از شانس خوب این مستاجر و از شانس بد جوانا، چند تا پلیس توی خیابون داشتن گشت زنی میکردن، توی اون شیفتشون بودن
همینطوری که جوانا داشت فرار میکرد و این مستاجرم دنبالش میدوید، فریاد میزنه به این پلیسا، میگه دزد، قاتل، بگیرینش، دستگیرش کنین. و این پلیسا هم میشنون و پلیسها هم شروع میکنن دنبال جوانا کردن. جوانا با اینکه قدش بلند بود، زن خیلی هیکلی بود، خیلی هم تند و تیز و فرز بود و واقعا تند میدوید. میره وارد اون قسمت ایستگاه مترو میشه. هدفش این بود که بره داخل یکی از ترین ها، اما موفق نمیشه و همونجا توی ایستگاه مترو پلیس درست قبل از اینکه بتونه وارد مترو شه دستگیرش میکنه. همونجا شروع میکنن کیفشو گشتن و چیزای جالبی پیدا میکنن. یه فشارسنج، یه کارت شناسایی دولتی که مخصوص برنامه رفاهی سالمندا بود به اسم خود جوانا، ولی به یه حالت اسم مستعار، اسم و فامیلی واقعی جوانا نبود، و لیستی از اسم و آدرس افراد سالمندی که ماهانه از دولت کمک هزینه می گرفتن. خیلی زود مشخص شد این زن همون کسیه که مدت هاست پلیس داره دنبالش میگرده. قاتل سریالی معروف به قاتل پیرزنها. من یک چیزی رو در پرانتز بگم. من از اصطلاح پیرزن، پیرمرد خیلی خوشم نمیاد. نه که حالا بگم چیز بدی باشه، ولی خب به نظرم ما معادلهای بهتر و زیباتری داریم که جایگزین کنیم. اما اگر من در این کیس دارم مثلا همچین کلمه ای رو استفاده می کنم، به خاطر اینکه همین اسم ترند شده بود، همین لقب داده شده بود، به این زن می گفتن قاتل پیرزنها. و من اگه بخوام یک ترنسلیت دیگه ای به شما تحویل بدم، مثلا میگم قاتل افراد سالخورده، میدونید یه ذره بیمزه میشه و وظیفه من اینه که عیناً همون چیزی که در پرونده های واقعی اتفاق میفته رو برای شما بازگو کنم. پس برای همین این کلمه استفاده می کنم. خبر دستگیری جوانا مثل بمب توی رسانه ها صدا کرد. روزنامه ها و شبکه های تلویزیون برنامه های عادیشون رو قطع کردن و این خبر رو پخش کردن. یعنی ببینید چقدر این خبر مهم بود. اما چیزی که همه رو شاک کرد این بود که قاتل برخلاف تصور پلیس یک زن بود. قبلا پلیس فکر میکرد قاتل یه مرده که لباس زنونه میپوشه و خودشو شبیه زنان نشون میده. حتی واسه این نظر اشتباه چندین نفر رو بازداشت کرده بودن که حالا جلوتر بهتون میگم، ولی الان مشخص شده بود که قاتل واقعی زنیه که واسه سالها بی صدا و خیلی حرفه‌ای داشت افراد سالخورده رو، افراد مسنی که خانوم هستن رو شکار میکرد. چند سال قبل دستگیری جوانا رسانه‌های مکزیکو سیتی متوجه یک الگوی عجیب شده بودن. چند تا زن سالمند تو خونه هاشون خفه شده بودن و ما هم بریم اینا رو با هم بررسی کنیم. اولین قربانی جوانا یک خانوم سالخورده 80 ساله‌ای بود به نام ماریا دل کارمن کاماچو. اسمای این پرونده من رو اگر نکشت امروز خیلی خوشحال میشم، چون میتونم تو پرونده های بعدی هم همراهتون باشم. ماریا با سیم تلفن خفه شده بود و جسدش رو تنها توی خونش پیدا کردن. بعد از قتل ماریا قتل‌های مشابهی هم اتفاق افتاد. تا سال 2003 دولت مکزیک حدود 12 تا قتل حل نشده داشت که کاملا الگوهای مشابهی با قتل ماریا داشتن. مهمترین چیزی که پلیس میدونست این بودش که قاتل از روش‌های مختلفی واسه خفه کردن قربانیاش استفاده میکنه. گاهی اوقات قربانی‌ها رو با دست خفه میکنه، گاهی اوقات با سیم تلفن، گاهی اوقات با شال خفه میکنه، گاهی اوقات از جوراب شلواری استفاده میکنه، گاهی اوقات از اون گوشی پزشکی که همراهش بود و وقتی پلیس دستگیرش کرد تو کیفش بود و آنا ماریا رو هم گفتیم با همون گوشی خفه کرد. گاهی اوقات با اون خفه میکرد قربانیا رو. بعد هر قتل از خونه قربانیا وسایل کوچیکی مثل جواهراتشون یا مجسمه های مذهبی کم میشد. با وجود افزایش تعداد قتل‌ها، پلیس خیلی دیر قبول کرد که در واقع اینا کار یک قاتل سریالیه. اینطوری بودش که نه، رسانه ها دارن پیازداغ قضیه رو زیاد میکنن و گزارش هاشون اقراق شده است. این قتل ها ربطی به هم نداره، تصادفی همه افراد سالمند دارن میمیرن، همشون دارن با یک الگو به قتل میرسن، خفگی براشون به وجود میاد و لوازم یکسانی هم از خونه هاشون گم میشه.
حتی بعضی از مقامات دولتی میترسیدن که این ماجرا یک توطئه علیه برنامه رفاهی سالمندا باشه. اما وقتی تعداد قربانی‌ها زیاد شد، پلیس مجبور شد قبول کنه و اعلام کنه در رسانه‌ها که بله، احتمالاً پای یک قاتل سریالی در این شهر وسطه. حتی توی سال 2005 یک اتفاق جالبی میفته. یک خانم سالخورده به همراه پسرش تونستن از دست این قاتل فرار کنن. قاتل با نشون دادن یک کارت شناسایی جعلی وارد خونه‌شون شد، ولی توقع نداشت که این خانم سالخورده همراه داخل خونه‌اش داشته باشه، پسرش پیشش باشه. با دیدن پسرش یک مقدار شاک شد، انتظار نداشت و وانمود کرد که من اومدم تا عکس مثلا پای شکسته این خانوم رو ببینم. یعنی یه جوری صحبت رو کشید در رابطه با سلامت این خانوم و وقتی تو صحبت‌های خود این خانوم و پسرش فهمید که چند وقت پیش مثل این که پاش شکسته بوده و الان بهبود پیدا کرده، گفت آره اتفاقا من اومدم که همین عکس رو ببینم، مثلا از سمت فلان بیمارستان اومدم. قاتل یا همون خانومی به نام جوانا وارد خونه این خانوم و پسرش میشه. بعد از اینکه خونه رو ترک میکنه، این دو نفر میفهمن که یه سری اشیا از توی خونهشون گم شده، یه سری چیزهای قیمتی و همینطور یه سری مجسمه های مذهبی که داشتن. به سرعت پلیس رو خبر میکنن، این موضوع رو به پلیس گزارش میدن و پلیس میتونه اثر انگشت از خونه این خانوم برداره. ولی خب فقط نمونه اثر انگشت داشتن دیگه. وقتی که این اثر انگشت رو راجبش سرچ میکردن، تحقیق میکردن، به هیچ اسمی نمیرسیدن. همونطوری هم که بهتون گفتم، دستگیری قاتل به خاطر این تحقیقات گسترده پلیس که باز جلوتر بهتون اشاره میکنم نبود، بلکه به لطف خوششانسی و حضور پلیس توی زمان درست، مکان درست در صحنه قتل بود. وقتی جوانا دستگیر شد، پلیس حالا تازه میتونست پرونده قتلای سریالی که خیلی وقت توش گیر کرده و هیچ آیدیایی نداره که قاتل کیه رو ببنده. برای اینکه بتونیم بفهمیم جوانا چجوری به یکی از ترسناکترین قاتلای سریالی در مکزیک تبدیل شده، باید بریم سراغ گذشته و کودکیش. میدونید که ما همیشه گذشته قاتلین و مقتولین رو در پرونده ها در این چنل با هم بررسی میکنیم. اگر که دیتایی وجود داشته باشه، اگر که اطلاعاتی در رابطه باهاشون وجود داشته باشه، من همیشه همه رو جمع آوری میکنم و بهتون میگم. گاهی اوقات زندگی بعضی از قاتلان یا حالا قاتلان سریالی خیلی تلخه، خیلی دردناکه. سوای این که اون آدم یک عالمه فرد دیگر رو کشته، حالا اون موضوع به کنار، گذشته بعضیاشون واقعا قلب آدم رو به درد میاره و گذشته جوانا هم جزو همین گذشته ها بود. کودکیش واقعا برای من ناراحت کننده بود. حالا براتون تعریف کنم. جوانا توی 27 دیسمبر سال 58 به دنیا اومد. محل تولدش یه منطقه روستایی و واقعا فقیرنشین در شمال مکزیکو سیتی بود. دومین بچه خانواده بود. اسم مادرش هوستا بود، یک زن بسیار الکلی و البته سکس ورکر. پدرش هم خیلی وقت بود که تو زندگیشون جایی نداشت. از همون اوایل تولد جوانا کلاً خانواده رو ول کرده بود و رفته بود. جوانا مونده بود و یک مادر الکلی که مشغول به شغل سکس ورکری هم هست. وقتی جوانا فقط 3 ماهش بود، مادرش تصمیم گرفت بچه‌هاشو ترک کنه و با یه مرد متأهل به اسم روفوهیو سامپایو زندگی کنه. اما چیزی که بیشتر دردناک بود این بودش که مادرش فقط جوانا رو با خودش برد و خواهر 2 سالش رو پیش یه خانواده دیگه گذاشت. حالا تعجب میکنید، میگید دردناک چرا؟ دردناک برای اون خواهرش؟ نه، کاش جوانا رو هم پیش یک خانواده دیگه میذاشت. در این پوینت خواهر جوانا خیلی خوشبخت بود که مادرش نخواست همراه با خودش ببرتش و سپردش به یک خانواده دیگه. زندگی با هوستا، مادر و ناپدریش اصلاً آسون نبود. زندگی جوانا پر از خشونت، بی‌توجهی و بدرفتاری بود. مادرش که کاملا مشخص بود همیشه این موضوع رو نشون میداد که هیچ علاقه‌ای به هیچ کدوم از بچه‌هاش نداره و اصلاً براش مهم نبود که بچه‌هاش چی میخوان، به چه چیزهایی نیاز دارن یا اصلا حضور خارجی دارن در این دنیا یا نه.
از همون بچگی جوانا مجبور بود که همه کارهای خونه رو خودش انجام بده. یه جورایی اگر بگم نقش سرونتو داشت تو زندگی مادر و ناپدریش، اشتباه نگفتم. مسئولیت غذا درست کردن، تمیزکاری و مراقبت از خواهر و برادرهای کوچیکترش، خواهر و برادرهای ناتنیش دیگه. رودوش این دختر کوچیک بود. خیلی وقتا حتی مجبور میشد توی سطل زباله ها دنبال غذا بگرده تا بتونه خودش و بقیه رو سیر کنه، چون غذایی که توی خونه آورده میشد فقط به اندازه مادر و ناپدریش بود و این واقعا دردناکه. خیلی وقتها از مادرش کتک میخورد. میزان خشونتی که مادر جوانا بهش نشون میداد هم خیلی زیاد بود، هم شدتش خیلی بالا بود. خودش توی مصاحبه‌ای میگه انقدر من شدت کتک خوردن هام زیاد بود که گاهی اوقات احساس میکردم زیر خون دفن شدم. یعنی انقدر مادر من رو کتک میزد که تمام صورت من پر خون میشد و واقعا چشمام جایی رو نمیدید. ببینید چقدر میزان خشونت برای یک کودک زیاده. چرا؟ مگه یک کودک چی کار کرده با تو؟ تنها کسی که توی اون خونه یک مقدار با جوانا مهربونتر بود پدر خوندش بود، ناپدریش. اما این ناپدری هم یه سری محدودیت هایی برای جوانا گذاشته بود. این محدودیت ها شامل این بود که جوانا حق نداشت هر جایی بره، حق نداشت خونه رو ترک کنه مگر برای مثلا خرید مایحتاج خونه، مگر برای کارهای ضروری و ریسپانسیبیلیتی هایی که نباید اصلا به یک کودک داده شه. حق نداشت دوستی داشته باشه، به هیچ عنوان حق نداشت با جنس مخالف صحبت کنه و دارکترین نقطهش از نظر من این که جوانا حق نداره درس بخونه، چون باور ناپدریش این بود که دخترها نیازی به تحصیل ندارن، دخترها فقط باید خونه داری و بعد بچه به دنیا آوردن و بچه داری رو یاد بگیرن. اما ببینید چقدر جوانا از سمت مادر خودش خشونت میدید، چقدر مادرش خشونت به خرج میداد که چنین ممنوعیت‌های اینقدر تاکسیک، اینقدر سمی از سمت ناپدری جوانا لطف به حساب می اومد و با وجود این قوانین سفت و سختی که ناپدریش تعیین کرده بود توی خونه، باز ناپدریش رو به چشم یک آدم بسیار مهربون میدید. همین شد که جوانا کاملا بی سواد بزرگ شد و اصلا خوندن و نوشتن رو یاد نگرفت، فقط بلد بود اسم خودش رو یادداشت کنه، اسم خودش رو بنویسه. یک مقدار بزنیم جلو تا برسیم به 12 سالگی جوانا. جوانا الان 12 سالش شده. من نتونستم توی منابع پیدا کنم که آیا دوران پریودش شروع شده بود که مادرش همچون تصمیمی گرفت یا نه، اما خب احتمالش زیاده، چون دقیقاً توی سن 12 سالگی مادرش تصمیم میگیره که از دخترش استفاده کنه به عنوان منبع درآمد تا بتونه پول در بیاره، ولی نه اینکه دخترش رو بفرسته سر کار یا حتی توی یک سناریوی بدتر مثلا دخترش رو مجبور کنه که به عنوان سکس ورکر کار کنه. جوانا رو به یک مرد 40 ساله به اسم خوزه لوگو میفروشه. و حالا این فروش چجوری بود؟ فکر نکنید در ازای جوانا پول خیلی زیادی دریافت کرد. این معامله رو فقط برای 3 آبجو انجام داد. واقعا عجیبه. دختر 12 سالش رو با یک مرد 40 ساله فروخت در ازای 3 آبجو. خوزه لوگو جوانا رو توی خونش مثل یک برده جنسی نگه می داشت، چون واقعا زندانیش کرده بود. نمیتونم بگم جوانا با لوگو زندگی می کرد، بلکه رسما شده بود زندانی لوگو، یک زندانی که برده جنسی هم هست. جوانا رو به تخت می بست، هر موقع که دلش میخواست بهش تجاوز میکرد، فارغ از این که جوانا یک کودک 12 ساله است، فارغ از این که بدنش این میزان از تجاوز و رابطه جنسی رو نمیتونه تحمل کنه. وقتایی که دیگه حالا میل به برقرار کردن ارتباط جنسی یک طرفه و به زور نداشت، بهش دستور میداد که باید خونه رو تمیز کنه، غذا بپزه. اگر جوانا کوچکترین اشتباهی میکرد، به شدت از لوگو کتک میخورد و خب این کتک ها حتی سفت و سخت‌تر از کتک هایی هم که مادرش بهش میزد بود. به هر حال مادرش یک مقداری یه جاهایی شاید یه ذره به عقل میومد که بابا این بچه منه، یا از نظر فیزیکی از لوگو مثلا زورش کمتر بود، اما لوگو نه دلش برای جوانا میسوخت و همین که
خیلی از نظر فیزیکی از مادرش قوی تر بود، پس کتک هایی که به جوانا میزد شدت بیشتری داشت. جوانا فقط 12 سالش بود. نمیدونست داستان چیه، نمیدونست چه خبره، نمیدونست چیا داره به سرش میاد و هر روز انتظار داشت که مادرش از در بیاد، مادرش به همراه ناپدریش و نجاتش بدن. جوانا خبر نداشت این مادر خودش بوده که این معامله دردناک و در ازای 3 آبجو انجام داده. متاسفانه جوانا چشم به در موند و هرگز مادر و ناپدریش نیومدن تا نجاتش بدن و روزهای زیادی از این موضوع گذشت. این حس امید تبدیل شد به حس عمیق تنهایی و رها شدگی. توی ذهنش باقی موند و بعدها به یکی از دلایل اصلی نفرتش از زنان سالخورده تبدیل شد. بریم به 13 سالگی جوانا. از خوزلوگو باردار میشه، اما جنینش سقط میشه. توی سالهای بعد هم چند بار دیگه باردار میشه، ولی هر بار بچهش رو از دست میداد. جنینش قبل از کامل به دنیا اومدن از بین میرفت و بالاخره توی سن 18 سالگی اولین بچهش به دنیا میاد. بچه‌ای که حاصل تجاوزهای مکرر لوگو بود و یک پسری بود که اسمشو گذاشتن خوزه انریکه. جوانا 5-6 سال به عنوان برده جنسی هر روزش رو توی خونه خوزلوگو گذرونده بود، زندگی کرده بود باهاش، تا اینکه در نهایت آنکلاش فهمیدن چی به سرش اومده و برای نجاتش اومدن. من میگم آنکل چون در منابع مشخص نکرده بودن که برادرهای مادری یا برادرهای پدری. من فکر میکنم برادرهای مادریش بودن، چون پدرش که اصلا کلن رفته بود و بیخیال شده بود. فکر نمیکنم خانواده‌اش هم با مادر جوانا و خود جوانا در ارتباط بودن. anyway نمیدونیم دقیق. مهم اینه که آنکلاش میان دنبالش رو میگیرن، میان سراغش که نجاتش بدن، ولی حتی اون موقع هم مادرش هیچ ارزشی برای جوانا قائل نبود. این ارزشی که میگم یعنی چی؟ وقتی که برگشتن به مادرش گفتن این چه کاری بود تو کردی؟ چرا یک بچه چرا یک کودک رو، اصلا بچه هم یک کودک غریبه، این انسان نیستی تو، گیر همچین آدمی انداختی، این آدم داره مدام تجاوز تحمل میکنه، زبونم لال از دنیا نرم من امروز. ذره سردمه، تمرکزم از دست رفته. و این چیزا رو به مادرش میگن. مادرش اینطوری بود که کردم خوب کردم و من اصلا دلم نمیخواد هیچی راجع به جوانا تو زندگیم بشنوم و من زندگی خودم رو دارم، اصلا راجع به این بچه‌م با من صحبت نکنین. یک نفرت خیلی عمیقی روی جوانا داشت که خیلی من راجع بهش تحقیق کردم اما هیچ دلیلی پیدا نکردم. من فکر می‌کنم این آدم بیشتر از خودش و زندگیش متنفر بود که این نفرت رو به عزیزاش، به اطرافیانش، به کودکانش هم منتقل می‌کرد. و اونجا تازه جوانا میفهمه که 5-6 سالی که منتظر بوده مادر و ناپدریش بیان نجاتش بدن، خود این مادر کسی بوده که این پلن رو براش چیده. نتیجه 5-6 سال عذاب، شکنجه، تجاوز مداوم و ببینید چندین و چند بار سقط جنین برای یک کودک اتفاق افتادن واقعا دردناکه. واقعا از نظر منتالی، از نظر فیزیکی، از نظر روانی، همه اینا میتونه تاثیر خیلی عمیقی روی اون انسان بذاره. یک بار زایمان، یعنی یک آدم بالغی اگر فقط یک بار زایمان در زندگیش داشته باشه تا چندین و چند سال ساید افکت داره، حالا هم از نظر فیزیکی هم از نظر منتالی خیلی تحت تاثیر قرار میگیره. شما حساب کنید ما داریم راجع به یک بچه‌ای صحبت میکنیم که خودش کودک و کودک باردار بوده. میفهمه تمام این بلاهایی که سرش اومده به خاطر همون مادر بوده. چند ماه بعد از این که از خونه این آدم نجات پیدا کرده بود و حالا داشت با آنکلاش زندگی میکرد، مادرش از دنیا میره. بعدها خود جوانا میگه من هیچ حسی به مرگ مادرم نداشتم. نه ناراحت بودم، نه غم داشتم، نه قطره‌ای اشک از چشم اومد، نه حتی خوشحال بودم. اصلا خیلی بی‌تفاوت بودم. و خب من همیشه میگم حتی نفرت، خشم، عصبانی هم یک نوع احساس دیگه. افرادی که به درجه‌ای میرسن که حتی اون خوشحالیه که حالا هیچی، غم و ناراحتیه، هیچ کدوم از اینا رو حس نمی‌کنن و بی‌تفاوتی واقعی میره سراغشون، یعنی دیگه به اون اوج بیخیالی رسیدن، یعنی دیگه سر شدن توی اون موضوع. و جوانا هم همینطوری بود. وقتی میخوایم رفتارهای خشونت‌آمیز یک قاتل سریالی مثل جوانا رو درک کنیم، برامون
این سوال پیش میاد که آیا اون دوره وحشتناک کودکی میتونه دلیل همه این کارا باشه؟ روانشناسا میگن که بیشتر قاتلای سریالی توی کودکی قربان خشونت بودن، خشونت خانگی. نه همشون دیگه، بیشترشون. یک تحقیقی روی 50 قاتل سریالی انجام دادن و نشون داده این تحقیق که درصد زیادی از این آدم‌ها توی بچگی مورد آزار جسمی و یا جنسی قرار می‌گرفتن. البته این به این معنی نیست که هر کسی در بچگی سختی داشته قراره در آینده قاتل شه ها، به هیچ عنوان. ما فقط داریم از یک تحقیقی روی قاتل‌های سریالی صحبت می‌کنیم، یک الگویی که روی قاتل‌های سریالی اکثراً رایجه. درباره جوانا هم چیزی که باعث جنون و خشونتش در آینده شد ترکیبی از فقر، بیسوادی و تروماهای شدید دوران کودکیش بود. بعد از اینکه از دست خوزه لوگو نجات پیدا میکنه، خب الان دیگه 18-19 ساله است، الان دیگه یک زن بالغه و تصمیم میگیره که یک زندگی مستقلی رو شروع کنه. اما قرار نبود مشکلات و به قولی بدبختی از زندگی این آدم بره بیرون. توی 20 سالگی با یک مرد دیگه ای آشنا میشه، با هم ازدواج میکنن، اما به خاطر خشونت شدید همسرش این رابطه رو هم به پایان میرسونه و از این آدم جدا میشه. بعد از طلاقش از این آدم توی مکزیکو سیتی میره مستقر میشه. گفتم توی یک روستایی بود دیگه تا اون موقع. و از اونجایی که سواد درست حسابی نداشت، یعنی اصلا سواد نداشت، مدرک تحصیلی نداشت و آدمی هم نبود که خیلی توی جامعه بوده باشه، سعی میکرد از راههایی مثل کار کردن تو خونه بقیه آدم‌ها، لباس شستن، تمیزکاری و اینجور چیزا مخارج خودش و بچهش رو تأمین کنه. اما باز هم زندگی براش راحت نبود. یه سری مشکلات داشت، مثل مشکلات شدید مالی، سختی‌های زندگی. وقتی مشکل مالی باشه زندگی هم خیلی سخت میشه دیگه. و از همه اینا بدتر یک خشمی که درونش شعله میکشید، روز به روز، ماه به ماه، سال به سال این خشم بیشتر میشد. این خشم به خاطر همون دوران کودکیش بود، به خاطر تمام تبعیض‌هایی که براش اتفاق افتاده، تمام ظلم‌هایی که بهش شده از سمت مردهای مختلف، از سمت مادرش. و این خشم در کنار تمام مشکلاتی که بهتون گفتم دست به دست هم دادن تا اون رو ببرن به یک سمتی، به یک بعدی که اسمش توی تاریخ برای همیشه ثبت شه به عنوان یکی از بیرحم‌ترین قاتل‌های مکزیکو سیتی. بعد از اینکه جوانا از دست خوزه لوگو نجات پیدا کرد، از دست همسر بعدیش هم نجات پیدا کرد. گفتیم ازدواجش هم خیلی، همسرش آدم خشونتگری بود دیگه و مدام جوانا رو کتک میزد. بعد از این اتفاقا با خودش تصمیم گرفت که دیگه هیچ وقت never ever به کسی اجازه نده زندگیش رو کنترل کنه. اما همچنان زندگیش خیلی داشت سخت جلو میرفت و آدم‌ها خیلی اوقات تصمیم میگیرن که مثلا من دیگه نمیذارم کسی بهم ظلم کنه، اما به این معنی نیست که وقتی شما این تصمیم رو بگیری واقعا هم دنیا برات همونطوری پیش بره. جوانا یک مادر جوونی بود که یک کودکی داشت، بعد از کودکش مراقبت میکرد، هیچ تحصیل و مهارتی نداشت، مجبور بود برای تامین مخارجش به هر حال یک شغلی داشته باشه چون هیچ کسی رو نداشت که بهش ذره‌ای کمک مالی کنه. تنها کاری که میتونست انجام بده، گفتیم کار کردن تو خونه های مردم، نظافت و شستن لباس ها و اینجور چیزا بود. و باز دوباره میگه نمیشه، من باید شرایط زندگیمو عوض کنم، باید حالا هوای زندگیم رو تغییر بدم. برای بار بعدی ازدواج میکنه. یک دختر هم توی این ازدواجش خیلی سریع به دنیا میاره، اما این ازدواج هم چندان موفق نبود. شوهر سومش مثل خیلی از مردای دیگه که توی زندگیش بودن دست بزن داشت. خشونتگر بود، مریض بود، بیمار بود، خاک تو سر بود. بعد چند سال این ازدواجم از هم میپاشه و جوانا میتونه که جدا شه. ما رسیدیم به اواخر دهه 80. جوانایی که الان دیگه 30 سالش شده یه شغل موقت توی استادیوم شهر مکزیکو سیتی تونسته پیدا کنه و حالا کارش چیه؟ کارش این بود که توی مسابقات کشتی حرفه‌ای خوراکی بفروشه. اسم این کشتی حرفه‌ای توی مکزیکو سیتی لوچا لیبراس.
و همین شغل باعث شد که جوانا عاشق لوچا لیبره شه. حالا این لوچا لیبره چی هست؟ بذارید براتون توضیح بدم. جالب بود، من خودمم توی سرچ کردن، تحقیق کردن توی این پرونده با چنین ورزشی آشنا شدم. البته فکر میکنم قبلا یه سری عکس ازش دیده بودم اما اینقدر دقیق ازش اطلاعات نداشتم. لوچا لیبره یه جور کشتی نمایشیه که توی مکزیک خیلی محبوبه. توی این مسابقات کشتیگیرا با لباسهای رنگارنگ و ماسکهای خاص و مخصوص خودشون به رینگ وارد میشن، یه نمایش هیجانی و خفن و جنگولک و اینا اجرا میکنن و 2 دسته کشتیگیر توی این ورزشن. رودوس که آدم بدا هستن و تکنیکوس که آدم خوبا هستن. جوانا عاشق این مسابقات شده بود. دیدن اینکه چطور آدم بدا و آدم خوبا توی یه رینگ مبارزه میکنن و جمعیت چه جوری بهشون واکنش میدن براش مثل یه دنیای جدید بود. یادتون اوایل پرونده گفتم جوانا زن قد بلند و هیکلی بود. یه روز یکی از برگزار کننده های مسابقات متوجه حضور جوانا میشه. میبینه که یک خانومی به عنوان مثلا کارکن داره خوراکی و مواد غذایی و اینا بین جمعیت میفروشه. نظرش جلب میشه، میره جلو با جوانا صحبت میکنه، میبینه که جوانا چه هیکل ورزشکاری و قوی داره. بهش میگه که تو خب خیلی قد و هیکلت مناسب این کشتیه، مناسب این ورزشه و چرا به عنوان کشتیگیر وارد این حرفه نمیشی؟ جوانا همچنان وضعیت مالیش خیلی افتضاح بود، همچنان درآمدش واقعا کفاف زندگی خودش و بچه‌هاش رو نمیداد و تمام مدت دنبال یک راه فراری از مشکلاتش بود. پس این پیشنهاد رو با ذوق و شوق قبول میکنه. میتونم بگم بهترین پیشنهادی بود که توی زندگیش بهش داده بودن. خیلی زود تمرینای کشتیشو شروع میکنه و بعد از چند بار تمرین، خیلی هم انگار استعداد داشته، به سرعت خودش رو میتونه تبدیل کنه به یک کشتیگیر حرفه‌ای. تمام کشتیگیرها باید برای خودشون یک لقبی میذاشتن و جوانا هم لقبی که برای خودش انتخاب میکنه لاداما دل سیلنسیو بود، به معنای بانوی سکوت. توی دنیای لوچا لیبره ماسک کشتیگیر خیلی اهمیت داره و نماد شخصیت اون کشتیگیره. جوانا یه ماسک صورتی و نقره‌ای داشت که شبیه پروانه طراحی شده بود. لباسش هم ترکیبی از رنگای صورتی، طلایی و نقره‌ای بود. به عنوان رودو یا همون شخصیت منفی وارد رینگ می شد. مردم ازش متنفر بودن ولی خودش عاشق این نقشش بود. جوانا توی رینگ بالاخره احساس می کرد که تونسته کنترل زندگیش رو به دست بگیره. با اینکه کشتی براش یک شغل و مسیر جدید بود ولی باز هم درآمدش کافی نبود. توی هر مسابقه حدود $25 اگر به دلار بخوام بهتون بگم مثلا گیرش می اومد که خب واقعا پول کمیه دیگه. شما این همه انرژی بذاری بری توی رینگ مبارزه کنی، حالا هر چقدر هم نمایشی، بالاخره انرژی از آدم گرفته میشه دیگه، فقط $25 گیرت بیاد. خب این پول واسه یک کسی که بچلر تنهاست، هیچ ریسپانسیبیلیتی نداره، جوونه، شاید بدکی نباشه، ولی برای یک مادری که چند تا بچه داره باید خرج و مخارج خودش و زندگی چند تا بچه رو بده واقعا کافی نیست. برای همین میره سراغ دزدی. اولش چیزای کوچیک مثل مواد غذایی یا وسایل کوچیک از توی خونه ها رو میدزدید یا حتی گاهی از توی مغازه ها، ولی کم کم وارد دزدیای جدی تر شد. یک مقدار بزنیم جلو برسیم به اواسط دهه 90 که جوانا الان مهارتش توی دزدی بیشتر شده و تصمیم گرفته که از این مهارت‌هاش بیشتر استفاده کنه. با یکی از دوستاش همدست میشه. من از این دوستش اسمی ندارم و در منابع گفته نشده، احتمالاً به خاطر اینکه این آدم دستگیر نشده و حالا جوانا میخواسته ازش حفاظت کنه، برای همین اسمی نداریم. با این دوستش همدست میشه، شروع میکنن به اجرای نقشه هاشون. لباس پرستاری میپوشیدن و میرفتن به خونه سالمندا. خودشونو به عنوان کارمند دولت معرفی میکردن، میگفتن ما اومدیم وظیفمون اینه که خونه به خونه افرادی که سالمند هستن و داخلش زندگی میکنن رو وضعیت سلامتیشون رو چک کنیم. یکیشون حواس اون
خانوم سالمند رو پرت میکرد و اون یکی هم میرفت بقیه خونه رو میگشت و چیزایی با ارزش رو میدزدید. این نقشه مدتی برای جوانا جواب داد، ولی خشم و نفرتی که از گذشته توی وجودش بود باعث شد این دزدی‌ها براش کافی نباشن. کم کم به این نتیجه رسید که باید خشمش رو روی قربانیاش خالی کنه. جوانا بعدها توی بازجویی گفت که چرا زنای سالمند رو هدف قرار میداده. میگه که هر بار که یک زن پیر رو میدیدم یاد مادرم میافتادم بلا استثنا و ازش متنفر میشدم، چون از مادرم متنفر بودم. احساس میکردم باید کاری کنم تا اون حس تنفرم فروکش کنه. این کار چی بود؟ به قتل رسوندن اون شخص سال خورده. اولین قتلش توی سال 98 اتفاق افتاد. یک خانوم سال خورده‌ای که تنها زندگی میکرد رو وارد خونش شد، خفه کرد، به قتل رسوندش، وسایل خونش رو برداشت و این قتل برای جوانا یه جور حس قدرت و کنترل به وجود آورد. اولین بار بود که جوانا توی زندگیش حس میکرد که خودش تصمیم گرفته. حالا هرچند که این تصمیم نتیجهش این بود که جون یک نفر رو ازش گرفته، اما حسی بود که داشت. احساس میکرد اولین باره که کنترل همه چیز دست خودشه و نه دست یک شخص دیگه. انقدر این حس براش جذاب بود که تصمیم گرفت به این کار ادامه بده. حالا سوای این جذاب بودن احساس کنترلگری در این آدم، صحبت روانشناسا هم هستش دیگه. باوری که دارن و میگن که قاتلای سریالی مثلا مثل جوانا، قاتلای سریالی با گذشته‌ای مثل جوانا بگیم بهتره، معمولا قربانیاشون رو نمادی از افرادی میبینن که توی زندگیشون خیلی اون شخص یا اشخاص ظلم نشون دادن، بهشون ظلم کردن. تو ذهن جوانا هم هر شخص مسنی رو که میدید بلا استثنا تصویر مادرش تداعی میشد. از هر ضربه‌ای که به قربانیاش میزد احساس لذت میکرد، احساس رضایت بهش دست میداد. ولی مشکل اینجاست که این حس رضایت هیچ وقت قرار نیست خلأهای روانی جوانا رو پر کنه. واسه همین این قتل‌ها براش به یک عادت و اجبار تبدیل شده بود. جوانا تشنه‌ای بود که مدام سراب و با چشمه اشتباه میگرفت و هیچ وقت نتونست روانش رو سیراب کنه. جوانا بعد اولین قتلش دیگه نتونست جلوی خودش رو بگیره. انگار هر بار که یکی از این زنای سالمند رو میکشت، خشم درونش توی اون لحظه، بله فقط توی اون لحظه آروم میگرفت. قربانیاش معمولاً زنای مسن و تنهایی بودن که توی خونه‌های ساده و محله‌های متوسط زندگی می‌کردن. جوانا با استفاده از همون روشی که توی دزدیاش به کار می‌برد، به خونه این زنا وارد می‌شد و خودشو به عنوان کارمند دولت معرفی می‌کرد که اومده تا سلامتشون رو چک کنه، اونم به صورت مجانی. جوانا هیچ روش مشخصی برای کشتن قربانیاش نداشت. از هر چیزی که دم دستش بود استفاده می‌کرد. بعضی وقتا با سیم تلفن، بعضی وقتا با دست خالی و یا شال گردن. چند تا موردم بهتون گفتم از گوشی‌های پزشکی توی کیفش استفاده می‌کرد دیگه. بعد اینکه قربانیاشو میکشت، خونه‌هاشونو میگشت، چیزای کوچیکی مثل پول نقد، جواهرات و یا وسایل مذهبی مثل صلیب یا مجسمه‌های مقدس رو برمی‌داشت و میبرد تو خونه خودش، توی یک کالکشنی داشت اونجا میچید. یه چیزی که راجع به دزدیاش باید بهتون بگم، هیچ وقت چیزای خیلی گرون، بسیار قیمتی و بزرگ رو از خونه این قربانی ها نمی دزدید، چون نمیخواست جلب توجه کنه. هدف اصلیش دزدی نبود، بلکه تخلیه خشمش بود، خشمی که از گذشته تو وجودش جمع شده. اما خب از اونجایی که میدونیم دزدی هم بعد از یک زمانی به اعتیاد تبدیل میشه و خب این آدم همیشه هم مشکل مالی توی زندگیش داشت، دزدی از قربانیاش هم بخشی از الگوش بود یا همون MO شورت فرم همون مادس آپراندیه که من توی پرونده های قبلی و همینطور در پرونده جفری دامر خیلی مفصل بهتون گفتم. بین سالهای 98 تا 2005 تعداد زنایی که توی مکزیکو سیتی به شکل مشابهی کشته شدن به طرز عجیبی بالا رفته بود. قربانی‌ها همه افراد، در واقع بگم زنان مسنی بودن که توی خونه های خودشون خفه می شدن.
بالاخره توی سال 2003 وقتی تعداد قربانی‌ها به 12 نفر رسید، پلیس قبول کرد که احتمالاً پایه قاتل سریالی وسطه و با استفاده از شواهد و مصاحبه با شاهدا یه پروفایل اولیه از قاتل درست کرد. این مشخصات اولیه چیا بود؟ بیایم بهتون بگم. شخص قاتل یک فرد قوی هیکل و عضلانیه، احتمال خیلی زیاد یک مرد با لباس زنونه، با سن حدود 45 سال و روش ورودش به خونه چیه؟ جلب اعتماد قربانی. یکی از دلایلی که پلیس فکر میکرد قاتلی مرده این بود که بیشتر شاهدا قاتل خیلی قوی و قد بلند توصیف کرده بودن. حتی چند نفر گفته بودن که قاتل کاملا ظاهرش مردونه بود، یک مردی بود که لباس زنونه تنش کرده بود. پلیس برای اثبات این فرضیه یک گروه از زنای ترانسجندر و کارگرهای جنسی رو دستگیر کرد و شروع کرد ازشون بازجویی کردن. این حرکت پلیس باعث خشم فعالای حقوق دگرباش‌ها شد. در نهایت هیچ کدوم از این افراد اونجایی که واقعا با این پرونده ارتباط نداشتن، پلیس نمیتونست ربطشون بده، آزاد شدن. اما خب کار خیلی کار شخماتیکیه دیگه. توی نوامبر 2005 این پرونده تبدیل شده بود به یکی از جنجالی ترین پرونده های اون زمان و از اون طرف هم افرادی که فعال مثلا LGBTQ و اینا هستن خیلی از دست پلیس شاکی بودن که چرا همیشه شماها باید نشونتون روی ماها باشه. طرف زنه میاید توی جمع ما به ما شک میکنید، طرف مرده به ما شک میکنید، طرف نمیدونم قدش کوتاه قدش بلنده. و خب متاسفانه ما این الگوی رفتاری رو هنوز هم توی خیلی از کشورها از پلیس میبینیم. همیشه یا میره سراغ اقلیت‌های جنسی اول از همه یا افراد رنگین پوست. anyway پلیس دیگه قراره ما تو خیلی از پرونده ها دست پلیس ها هرس بخوریم. این هم یکی از قربانی های جوانا یک خانومی بود به نام ماریا گونزالس. این قربانی مهمی بود چون پلیس ها تکونی میده. حالا داستانش چیه؟ ماریا وقتی به قتل رسید توسط جوانا، مادر یک شخصی بود، یک جرمشناس معروف توی مکزیک. یعنی جوانا سراغ قربانی خیلی بدی رفته بود. ماریا توی خونه خودش توسط جوانا به قتل رسیده بود. بعد از چند روز جسدش رو پیدا میکنن با وضعیت خیلی بدی. جسد همجور رها شده بود، رنگ و روش رفته بود، بوی بد گرفته بود خونه و از این نظر میگم وضعیت بد. قتل ماریا باعث شد که توجه پلیس و رسانه ها به این قتل ها خیلی بیشتر شه. چرا؟ چون تا قبل از قتل ماریا نگاه پلیس این بودش که خب قاتل داره فقط توی مناطق معمولی رو به پایین میره و متاسفانه ما این الگو رو هم زیاد تو پرونده های جنایی دیدیم. پلیس همیشه توجهش به افراد ولتی و مثلا خیلی پولدار و مطرح در جامعه بیشتره. اگر یک قتل توی یک خانواده پولدار اتفاق بیفته، پلیس نه حالا همیشه ها ولی اکثر وقتا یا گاهی اوقات توجه بیشتری به خرج میده تا اگر توی مثلا یک منطقه خیلی بد یک نفر به قتل برسه. اگر که طرف یک سمتی داشته باشه پلیس خیلی اهمیت بیشتری میده، در صورتی که نباید اینجوری باشه. جان همه آدم ها عزیزه و مهمه. وقتی که قتل ماریا اتفاق افتاد، اونجایی که فرزندش یک جرمشناس بسیار معروف بود، پلیس خیلی توجهش جلب شد. گفتش که اوکی، قاتل انگار جسورتر شده، در حالی که جوانا خیلی شانسی این مقتول رو انتخاب کرده بودا. ولی پلیس باورش این بود که قاتل اعتماد به نفسش زیاد شده، قاتل خیلی جسورتر شده و حالا داره میره سراغ زنانی از طبقات بالاتر. اونجا میشه که پلیس تصمیم میگیره یک تیم ویژه بذاره روی این پرونده قتل‌های زنجیره‌ای، یک گروهی تشکیل بده بسیار حرفه‌ای. این تیم شامل چند تا کاراگاه و پلیس خیلی خیلی حرفه‌ای و معروف بود، افرادی که آموزش‌های خاص دیده بودن. حتی یه سری نیرو از پلیس فرانسه میارن داخل این تیم. خیلی با شاهدها میرن صحبت میکنن، شروع میکنن پروفایل برای قاتل درست کردن، مشخصاتی که شاهدها داده بودن رو وارد میکنن، از هر جزئیاتی، از کوچکترین دیتیلزی استفاده میکردن در تشکیل این پروفایل. ولی همونطوری که میدونید کلن داشتن اشتباه میزدن، یعنی مسیر رو داشتن اشتباه میرفتن. چرا؟ چون فکر میکردن قاتل مرده در حالی که قاتل زن بود.
همونطوری که میدونید پلیس خیلی شانسی جوانا رو دستگیر کرد و فقط توی یک موقعیت درست، زمانبندی درست قرار داشت تونست جوانا رو بگیره و نه به خاطر این تحقیقات آنچنانی و انقدر پرهزینه. خب ما تا اینجا از خود جوانا تعریف کردیم، از شخصیتش، از دوران کودکیش، زندگیش، اینکه چی بود، کی بود، چی شد، از مدل قتلهاش، از برخی از قربانی‌ها و دوباره برگردیم به همون خط زمانی که جوانا رو دستگیر کردن و بردن به پلیس استیشن. وقتی که جوانا رو بردن به پلیس استیشن، خبرنگارا بیرون صف کشیده بودن و میخواستن ازش عکس بگیرن. خیلی براشون جالب بود که یعنی چی قاتلی که تمام مدت همه دنبالش بودن و فکر میکردن مرده یه زنه. پلیس تو همون صحنه همون موقع بهش گفتش که چرا دستگیر شده. جوانا در حالی که بسیار آروم به نظر می رسید رو به خبرنگارا گفت آره من قتل انجام دادم، ولی این به این معنی نیست که بتونید تمام قتل ها رو گردن من بندازید. حالا به این حرفش برمیگردیم. جوانا با وجود این همه اتهامات سنگینی که روی دوشش بود کاملا خونسرد به نظر می رسید. انگار اصلا براش مهم نبود که آیندهش میخواد چی بشه، چی میخواد سرش بیاد. چیزی که بیشتر از همه نگرانش کرده بود 2 بچه کوچیکی بود که داشت و اون موقع هم توی مدرسه بودن و حالا سوای این که آیندهشون چی میشه میگفت که الان مدرسه‌ن، کی میره دنبالشون، کی میخواد بهشون مثلا توضیح بده که حالا من دستگیر شدم. پلیس یکی از کارهایی که کرده بود توی تحقیقاتش، اون تیم ویژه‌ای که درست کرده بود، یه مجسمه نیمتنه از قاتل ساخته بود که شبیه یه مرد بود. این مجسمه رو بر اساس صحبت‌هایی که شاهدها کرده بودن ساخته بودن و این مجسمه رو آوردن به همون پلیس استیشنی که جوانا هم رفته بود. مجسمه رو کنار جوانا گذاشتن، حتی یه ژاکت قرمز روی مجسمه انداختن تا ببینن که چقدر به شخصیت واقعی جوانا شبیه. و خب بله واقعا این مجسمه خیلی شبیه جوانا بود، با این تفاوت که بازم میگم پلیس کلا دنبال جنسیت اشتباهی بود. جوانا زن بود و پلیس تمام فوکوسش رو، تمام مظنونینش رو از مردها برداشته بود. توی بازجویی‌های اولیه جوانا گفت که فقط یه قتل رو قبول میکنه، قتل آنا ماریا، همون زنی که موقع دستگیری در حال فرار از صحنه جرمش بود. اما وقتی پلیس اثر انگشتش رو با صحنه‌های جرم دیگه مطابقت داد، دید که تمام 12 اثر انگشت دیگه تو صحنه قتلا با اثر انگشت این آدم یکیه و مهم نیست که حالا تو چیو قبول کنی یا نکنی، اویدنس داریم. دادستان‌ها سعی کردن شواهد بیشتری جمع کنن تا بتونن جوانا رو به خیلی قتل‌های دیگه هم مرتبط کنن که خب این کارشون خیلی جواب نداد. اما از اون طرف خود جوانا هم میگفت نه من همین یه دونه قتل رو انجام دادم، با اینکه اثر انگشت من تو بقیه صحنه‌ها هست اما من اونا رو نکشتم. البته یه جاهایی هم حرفاش رو عوض می‌کرد. مثلا یه جا ازش پرسیدن چرا زنای سالمند رو می‌کشتی؟ و خب جوانا میگفت من نکشتم، میگم من فقط یه نفر رو کشتم دیگه. ولی به این سوال چه پاسخی داد؟ گفت چون عصبی میشدم. محاکمه جوانا توی اپریل سال 2008 شروع شد. همونطوری که عقب‌تر هم اشاره کردم، دادستانی تمام مدارک رو آورده بود در دادگاه. یکی از مهمترین مدارکش همون 12 اثر انگشتی بود که توی صحنه‌های جرم و قتل پیدا کرده بود. این اثر انگشت‌ها کاملا مطابقت داشت با اثر انگشت جوانا. به علاوه این که اشاره کردن به الگوی تمام این قتل‌ها که یکسانه، گفتن شخص قاتل همه قربانی‌هاش رو خفه کرده، از خونه‌شون دزدی کرده، وسایل کوچیک رو دزدیده، وسایل بزرگ رو بر نداشته. خیلی از این دزدی‌ها شامل مجسمه‌های مذهبی بوده که خیلی از این مجسمه‌ها رو در خونه جوانا پیدا کردن و به عنوان یادگاری برداشته بوده و همینطور ورود بدون زورش به خونه قربانی‌هاش. اما خب توی دادگاه‌ها جوانا فقط به 4 قتل اعتراف کرد و بقیه رو قبول نمی‌کرد. میگفت این 4 قتل رو من انجام دادم، بله از روی خشم بوده، یعنی خشم آنی به من دست داده. اما خب قاضی جور دیگه ای فکر می‌کرد. در نهایت توی 31 مارس سال 2009 جوانا به جرم قتل 16 زن سالمند محکوم شد. قاضی براش
حکمی صادر کرد که این حکم واقعا تاریخیه، خیلی حکم عجیبی بود، حکم سنگینی بود. تا اون لحظه 759 سال زندان بهش دادن. این طولانی ترین حکمی بود که تا اون زمان در مکزیک صادر شده بود. البته تو قوانین مکزیک حتی با این که شما هر چقدر حکم طولانی داشته 500 سال میلیارد سال بهت حکم بدن، بیشتر از 60 سال توی زندان نمیمونی و بعد از 60 سال آزاد میشی. ولی هدفشون از این حکم این بود، از این 759 سال حکم این بودش که نشون بدن جنایات جوانا چقدر افتضاح بود و چه تأثیر بدی روی جامعه گذاشته. یکی دیگه از دلایل این حکم شدید این بود که ببینید اون زمان عکس‌های صحنه‌های قتل، صحنه‌های جرم خیلی توی فضای مجازی پخش شد و واقعا هم عکس‌ها افتضاح. وقتی من داشتم نگاه می‌کردم، قطعا که من نمیتونم عکس‌ها رو براتون توی یوتیوب بذارم. خیلی وقتا یه پرانتز باز کنم، به من میگید که مثلا یه چنل بزن تو تلگرام صحنه‌های قتل رو بذار. قربون شکلتون، تلگرام هم همینه، همه پلتفرم‌ها همینه، اینستاگرام هم همینه و شما در هر پلتفرمی عکس‌های خیلی خشن رو بذاری مثل صحنه‌های قتل، بعد 2 تا، بعد 20 تا، بعد 30 تا عکس اون چنل یا اون گروه ریپورت نشه، بعد 50می میشه، بالاخره بسته میشه و این خیلی کار یوزلسیه. به علاوه این که من بارها این موضوع رو گفتم، من دوست ندارم منتشر کننده چنین عکس‌های خشنی باشم. شخص خودم دوست ندارم این کار رو بکنم. اگر که واقعا خیلی میل دارید که این عکس‌ها رو ببینید، خودتون برید سرچ کنید و ببینید. من دوست ندارم به اسم خودم این چیزها رو منتشر کنم، چون واقعا دیدن نداره. من هم تا اونجایی که میتونم نمیبینم این عکس‌ها رو، مگر توی یک سری پرونده هایی که جزئیات خیلی راجع به صحنه‌های قتل و اینا نوشته نشده، گفته نشده و خب مجبورم برم سرچ کنم ببینم که خود صحنه قتل چجوری بوده تا بیام برای شما تعریف کنم. و عکس‌هایی که توی صحنه‌های قتل جوانا بوده پخش شد، واقعا عکس‌های افتضاحی بود. درسته که روش‌های قتل خیلی خشن‌تر و شدیدتری توی قاتل‌های سریالی ما تا به الان دیدیم و با هم بررسی کردیم. جوانا این قتلاش اینطوری بود که مثلا طرف رو خفه می‌کرد، حالا با دست، با یه شیئی، با یه چیزی. اما واقعا صحنه‌های قتل خیلی ناراحت کننده بود. عکس‌ها خیلی ناراحت کننده است. شما زنهای مسن و بی‌دفاعی رو میبینید که توی خونه خودشون با لباسهای راحتی، با لباسهای تو خونگیشون به بدترین شکل روی صندلی رها شدن، روی زمین افتادن، سرشون یه ور افتاده، از دماغ و دهنشون داره خون میاد، کبودی شدید برای صورت و گردنشون اتفاق افتاده و رها شدن دیگه، مردن، رها شدن و گاهی اوقات حتی چندین و چند روز طول کشیده تا متوجه مرگ این افراد بشن اطرافیان و نیروی پلیس. حتی یکی از عکس‌ها رو من داشتم نگاه می‌کردم، برای یکی از قربانی‌ها یه سگی توی این عکس نشسته بود. خب مشخص بود عکس زمانی گرفته شده که پلیس متوجه شده یک شخص توی اون خونه به قتل رسیده، نیروی مخصوص اومدن دارن عکاسی میکنن و این سگ بودو رفته کنار جسد مامانش که اون خانوم سال خورده بود نشسته و توی عکس افتاده و قیافه این سگ خیلی ترس من توی چهرش دیدم. حالا شاید چون تجربه سگ و گربه داشتن زیاد دارم، مثلا اینو از صورتش متوجه شدم، یا شاید برداشت اشتباه منه، نمیدونم، ولی احساس کردم سگ صورتش خیلی ترس توشه. خیلی این عکس منو ناراحت کرد. مثلا داشتم به این فکر میکردم که چند روز این سگ تو خونه تنها رها شده. کلا تو پرونده ها وقتی حیوانات خانگی یا کودکان بعد از یک قتل توی خونه رها میشن برای خودشون، خیلی برای من دردناک، واقعا جیگرم میسوزه. زندگی جوانا توی زندان برخلاف انتظار مردم خیلی آروم و بی‌حاشیه پیش رفت. الان یک زندانی عادی بود که داشت دوران محکومیتش رو میگذروند. یه نکته عجیب راجع به جوانا توی زندانش بهتون بگم، به چشم اومد. کاری بود که بهش داده بودن. بهش وظیفه داده بودن که از زندانی‌های سالمند دیگه مراقبت کنه، بهشون کمک کنه تا توی حیات قدم بزنن. این موضوع هم برای من هم برای خیلی از آدم‌های دیگه واقعا عجیب بود. چطور ممکنه کسی که به قتل زنای سالمند معروفه،
الان وظیفه مراقبت از اونا رو در زندان داشته باشه. توی سال 2015 یک اتفاق جالب و عجیب دیگه‌ای توی زندگی جوانا افتاد. اینم براتون بگم. با یک زندانی مرد دیگه‌ای آشنا شد. این آقا توی یک زندان دیگه‌ای بود. از طریق نامه‌نگاری با هم آشنا شده بودن و به هم علاقه پیدا کرده بودن. این نامه‌نگاری از سمت خود دولت اجازهش داده شده بود. دولت یک برنامه‌ای درست کرده بود که بعضی از زندانی‌ها که مثلا رفتارشون خوبه بتونن توی زندان‌های دیگه با زندانی‌های دیگه ارتباط داشته باشن و مثلا حالا یک سولمیت بگم واسه خودشون پیدا کنن. جوانا هم از این طریق با یک آقایی آشنا شده بود. این دو نفر تا روزی که تاریخ عروسیشون رو با هم مشخص کرده بودن هیچ وقت هم رو از نزدیک ندیدن، اجازه نداشتن هم رو ملاقات کنن و وقتی که روز عروسیشون میرسه، توی روز عروسی اولین باری بود که همدیگر را نزدیک ملاقات میکنن، جوانا اصلا از قیافه این آقا خوشش نمیاد، خیلی تو ذوقش میخوره، خیلی تو پرش میخوره و درست چند وقت بعد از این ازدواج درخواست طلاق میکنه و این ازدواج رو به پایان میرسونه. با وجود اینکه جوانا الان توی زندان داره زندگی میکنه اما همچنان یک شخصیت ترسناک توی تاریخ مکزیک. داستانش بارها و بارها توی کتابها، فیلمها و برنامه‌های تلویزیونی مکزیک بازگو شده، نمایش داده شده. جوانا با همه خشم، نفرت و خشونتی که داشت یک نمونه خاص از قاتلای سریالیه که قربانی کودکی وحشتناک خودش شد. اما بیایید قبل از اینکه پرونده رو ببندیم یه سری از ابعاد روانشناختی جوانا رو با هم بررسی کنیم و به بعضی از سوالهایی که در رابطه با این پرونده به وجود اومده پاسخ بدیم، چون خیلی هم برای من کامنت میذارید که ما بعدهای معمایی یا بعدهای روانشناسی رو در پرونده های جنایی دوست داریم. اولین چیزی که باید راجبش صحبت کنیم تأثیرات دوران کودکی جواناه. جوانا توی دوران کودکی بارها و بارها مورد خشونت خانگی، مورد خیانت، مورد بی‌توجهی قرار گرفت، مورد تجاوز قرار گرفت. مادرش باید حامی و منبع محبتش نبود. قبل از مادرش اولین کسی که از نظر من توی زندگی بهش ضربه زد پدرش بود با رها کردن جوانا. بعدش مادرش که دختر خودش رو به یک مرد برای 3 آبجو فروخت. نه تنها از نظر جسمی خیانت شده بود به جوانا بلکه یک خیانت عمیق عاطفی هم براش اتفاق افتاده بود. این تجربه تلخ باعث شد که اعتماد به دیگران، مخصوصاً به زنان بزرگسال توی دوران بزرگسالیش، زنان میانسال توی دوران بزرگسالیش تو ذهن جوانا از بین بره. مورد بعدی احساس کنترل و لذتی که از جنایت‌هاش حس می‌کرد. یکی از ویژگی‌های مشترک قاتلای سریالی اینه که از فرایند جنایت حس کنترل و تسلط بهشون دست میده. جوانا توی دوران کودکی خب همیشه قربانی بود دیگه. هیچ وقت اجازه نداشت نظر بده، هیچ وقت اجازه نداشت زندگیش رو اونجوری که خودش دوست داره ببره جلو و حالا کشتن قربانی‌هاش بهش این حس رو میداد که آخه بالاخره من کنترل زندگیمو گرفتم دستم. و به مرور زمان این حس کنترل به خصوص وقتی با خشم و نفرت ترکیب میشد تبدیل شد به یک رفتار اعتیادگونه. مورد سوم همین ویژگی مشترکیه که جوانا هم با سایر قاتل‌های سریالی داره. همونی که بهتون گفتم اکثر قاتل‌های سریالی، باز هم تکرار میکنم نه همشون، اکثرشون در دوران کودکی مورد تعرض و خشونت خانگی قرار گرفتن. یه چیز هلوش 60%، بیش از 60% اگر بگیم بهتره، از قاتل‌های سریالی در دوران کودکیشون مورد آزار جسمی، جنسی و یا روانی قرار گرفتن. جوانا هیچ عدم همدلی با قربانی‌هاش نداشت، همونطوری که بعد از مرگ مادرش هم هیچ همدلی نتونست باهاش بکنه. اونها رو میکشت فقط برای اینکه خشمش رو تخلیه کنه، اما خشمی که هرگز هم تخلیه نمیشد چون اصلا راه و روش اشتباهی بود. رفتارهاش داشت تکرار میشد، به یک اعتیاد تبدیل شده بود. کدوم رفتارهای جنایتکارانش، قتلهاش. بعد از اولین قتلش، بعد از دومین قتلش دیگه جوری بود که نمیتونست جلوی خودش رو بگیره و کشتن به یک نیاز توی زندگیش تبدیل شده بود. سوال بعدی که خیلی ها در رابطه با
پرونده جوانا پرسیده بودن، توی منابع مختلف داشتم چک می‌کردم، این بودش که چرا زنان سالمند رو مورد هدف قرار میداد، که خب این سوال رو هم ما جوابش رو دادیم در طی پرونده که زنان سالمند رو انتخاب می‌کرد به خاطر انتقام از مادرش. زنان مسن برای جوانا یادآور مادرش بودن. فکر می‌کرد با هر قتل داره بخشی از نفرتش نسبت به مادرش رو خالی می‌کنه، اما خب این نفرت هرگز کامل تخلیه نمی‌شد. و البته دلیل دوم از نظر من حس ضعف قربانی ها بود. ببینید افراد سالمند به خاطر ضعف جسمی که دارن نمیتونستن در برابر جوانا خیلی مقاومت کنن. خب هم قتلاش راحت تر بود، همین که بهش حس قدرت و برتری میداد دیگه. نکته بعدی که در پرونده جوانا جالب از نظر روانشناسی بررسی بشه، نقش کشتی و اون ماسک و شخصیت سازی بود که جوانا برای خودش کرده بود، که یکی از جنبه‌های جالب پرونده این آدم بود، اون ورزش لوچا لیبره. کشتی برای جوانا یه جور نمایشی بود که توش میتونه نقش یک شخصیت منفی، قوی و خطرناک رو بدون سانسور کردن خودش ایفا کنه. ماسکی که واسه خودش درست کرده بود نماد یک هویت جدید بود. این نقش، این ماسک بهش هویت تازه‌ای میداد که اسمش رو هم گذاشته بود بانوی سکوت. ولی فقط برای جوانا یک شخصیت نبود. حالا بقیه شاید از بیرون میگفتم مثلا فقط یک کاراکتر، فقط یک شخصیت. واسه جوانا بیش از اینا بود. یک راهی بود تا از واقعیت‌های تلخ زندگیش فرار کنه. و همینطور این که نقش آدم بده رو انتخاب کرد، رودو رو انتخاب کرد دیگه. این که میخواست نقش منفی رو بازی کنه در این کشتی ها هم باز به نظر من جالب بود. نقش منفی، نقش یک شخص بد براش جذاب بود، چون میتونست خشم و انرژی منفی خودش رو راحت بدون جاج شدن، بدون دستگیر شدن، بدون هیچ چیزی به نمایش بذاره. درسته که جوانا به قتل‌های زیادی متهم شد، اما خب خودش به همش اعتراف نکرد دیگه. باز اینجا برای خیلی ها سوال پیش اومد که چرا اعتراف نکرد؟ دلیل انکار خیلی از قتل‌های جوانا، اعتراف نکردن خیلی هاش، اینه که این رفتار بین قاتل‌های سریالی خیلی رایجه. معمولاً به دو دلیل این کارو میکنن. یک، حس کنترل. انگار بخشی از جنایت‌ها بهش حس این رو میداد که هنوز یک رازی رو پیش خودش نگه داشته و این حس بهش قدرت میده. و مورد دوم، عدم پذیرش کامل واقعیت. شاید بخشی از ذهنش نمیخواست قبول کنه که بابا من مسئول این همه قتلم، من این همه جان رو گرفتم. سوال بعدی اینه که آیا جوانا یک قاتل روانپریش بوده؟ برای اینکه بفهمیم آیا جوانا دچار اختلال روانی بوده یا نه، باید یک چیزی رو در ابتدا بررسی کنیم. قاتل‌های سریالی به دو دسته تقسیم میشن. سایکوپت‌ها که همون روانپریش ها هستن، افرادی هستند که کاملا آگاهانه و بدون هیچ احساس گناهی جنایت میکنن. دسته دوم سایکوتیک ها هستن که بهشون همون روانگسیخته، درست دارم میگم؟ آره دیگه، روانگسیخته میگن. افرادی که به دلیل بیماری های روانی مثلا شیزوفرنی ارتباطشون رو با واقعیت از دست دادن و یک سری قتل انجام میدن. جوانا بیشتر نزدیک به دسته اول بود، به اون دسته شبیه بود، چون کاملا آگاهانه قتل‌هاش رو انجام میداد، نقشه میکشید، قربانی‌هاش رو انتخاب میکرد، مورد هدف قرارشون میداد و بعد با یک روش مشخصی، روش از قبل برنامه ریزی شده اونها رو میکشت. و اما مهمترین و البته آخرین سوالی که در پرونده جوانا به وجود میاد و ما هم در طول ویدیو بهش اشاره کردیم: چرا جوانا مجسمه های مذهبی رو توی خونه خودش نگه می داشت؟ اولین دلیلش خرافات و باورهای مذهبیه. این خرافات و باورهای مذهبی میتونه شامل چیا باشه؟ مثلا برای محافظت. جوانا باور داشت به این مجسمه ها و فکر میکرد که این مجسمه های مذهبی میتونن ازش محافظت کنن در برابر دستگیری، یا اینکه براش خوششانسی میارن. توی فرهنگ مکزیک و کشورهای آمریکای لاتین اینجور باورها خیلی رایجه. البته که تو آسیا هم خیلی رایجه.
مورد دوم، برای بخشیده شدن آمرزش. ممکنه حس می‌کرده که با داشتن این مجسمه ها و نمادهای مذهبی میتونه گناهاشو پاک کنه. و بالاخره بعد از هر قتلی این فکر میومد تو سرش که کار من کار درستی نیست دیگه، و یه جوری با داشتن این مجسمه ها وجدانشو آروم میکرد. مثل مسلمونا که 1000 تا کار میکنن توبه میکنن، یا مثل مسیحیا که 1000 تا کار میکنن میرن به پدر روحانی توی اون قنبولکه چیه میشینن حرف میزنن اعتراف میکنن گناهاشون مثلا یا فرت بخشیده میشه، یا هزار و یک ادیان مختلف دیگه. جوانا هم همینطوری بود، فکر میکرد میتونه بره بزنه آدمها رو مثل پشمک بکشه، بعد بیاد به 4 تا مجسمه بگه بلا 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 و واقعا هم بخشیده شه. دلیل بعدی که راجع به نگه داشتن اون مجسمه ها میشه بهش ربط داد دلایل فرهنگیه، مثل ترکیب دین و خرافات. توی مکزیک خیلی وقتا مذهب کاتولیک با باورهای محلی و خرافات قاطی میشه. یه چیز مثلا مثل ساندویچ قیمه، یه همچین حالتی. خیلی ها از این نمادهای مذهبی واسه برآورده شدن دعاها و یا حتی کارهای جادویی مثل بلک ماجیک استفاده میکنن و یا نماد قدرتن. این مجسمه ها شاید براش یه حالتی بودن که اگر تو خونش حضور داشته باشن حمایتش میکنن، با وجود اونها حس قدرت بهش دست میداد. دلیل بعدی میتونه دلایل روانی باشه. جوانا یه زندگی پر از خشونت و نفرت داشت و شاید این مجسمه ها رو نگه میداشت تا خودش رو بتونه یک جوری آروم کنه یا جنبه خوبی رو توی خودش بتونه به نمایش بذاره، حتی برای خودش، چون کسی که خیلی تو خونش رفت آمد نمی‌کرد. حالتی که درسته من یواشکی دارم آدم‌ها رو می‌کشم ولی من آدم خوب و مذهبی هستم. و یا کنترل و نظم. خیلی از قاتلای سریالی یه سری از اشیا یا آیین‌های خاص رو دارن که باهاشون حس کنترل یا آرامش میگیرن. و دلیل آخر که خب از همه نزدیکتره، واسه همین گذاشتم آخر بهتون بگم، برای اونهایی که صبر کردن تا آخر ویدیو با من بودن، خوبا رو من میذارم آخر میگم همیشه. جمع کردن غنیمت، وسایل مختلف رو از خونه این قربانی ها میدزدید. خیلی از این مجسمه ها توی خونش که آره دیگه البته خونش هم تبدیل شده بود به کرایم سین، صحنه جرم، مال خودش نبودن، مال قربانی هاش بودن و اینا رو به عنوان یادگاری نگه می داشتش برای خودش. نشونی بود از قتلهاش، براش ریمایند می کرد که ببین مثلا فلان روز فلان تاریخ فلان آدم رو به قتل رسوندم. در کل وجود این همه از مجسمه های مذهبی نشون دهنده ترکیبی از اعتقادات مختلف فرهنگی و مشکلات روانیه و حتی یه سری از خاطرات یا افکار دارک جوانا. اما نکته‌ای که ما نباید فراموش کنیم اینه که داستان جوانا به ما این درس رو میده که چطور جامعه با بی‌توجهی به افراد آسیب پذیر خودش باعث میشه که مجرمان بزرگ تولید شن. و مثل روال همیشگی این پرونده میخوایم بریم تا چند ثانیه در رابطه با قربانیان امروز حرف بزنیم و بعد پرونده رو ببندیم. قربانیان جوانا مادر بودن، مادر بزرگ بودن، زنایی بودن که یه دنیا خاطره و داستان تو دلشون داشتن، زنایی که تو خونه های ساده و کوچیکشون با عکس های قدیمی و خاطرات گذشته زندگی میکردن. ستونای محله بودن، زنای مسنی که حق داشتن تو آرامش و امنیت پیر بشن، اما تاریکی اومد سراغشون. یکی یکی زندگیاشون با دستای یک نفر که خودش پر از درد و خشم بود گرفته شد. جوانا قبل از اینکه جونشونو بگیره اعتماد و امنیتشون رو دزدید. خونه هایی که یک زمانی پر از زندگی بود تبدیل شد به جای خالی عزیزانی که نبودشون تا ابد در دل عزیزان و اطرافیانشون حس میشه. هر کدوم از این زنا یه قصه بودن تو زندگی آدمای دیگه. مادر بزرگی که با خنده هاش دل نوه‌هاشو شاد میکرد. همسایه‌ای که هر روز صبح لبخند میزد و سلام میکرد. شخص مهربونی که در خونش رو به غریبه‌ای باز کرد بدون اینکه بدون اون غریبه قرار آخرین مهمونش باشه. این افراد لایق بهتر از این بودن، لایق احترام، توجه و اینکه تو آرامش پیر بشن.
امروز ما از این قتل ها صحبت کردیم تا بگیم شما دیده میشید، یادتون پابرجا میمونه و تو قلب ما زنده اید. به پایان پرونده امروز رسیدیم. مرسی که منو همراهی کردید تا اینجا. امروز در سوتی من زیاد دادم، درست میگم؟ نمیدونم چرا، حالم هم خوبه ها. البته یه چیزی رو بهتون بگم، من تا پریروز شدیداً سرما خورده بودم، چند روز سردرد شدید داشتم، حالم خیلی بد بود، گلاب بروتون دل و اینام به هم ریخته بود و الان 2 روزه که ذره سر حال شدم. دیروز میخواستم رکورد کنم، گفتم بذار حالم بهتر شد دیگه، امروز نشستم به رکورد کردن براتون و پخشش کنیم. اما شاید دلیل این سوتیایی که اینقدر امروز دادم، نمیدونم، شایدم خیلی سوتی ندادم، خودم اینطوری فکر میکنم، حالا برام بنویسید، ولی فکر کنم امروز خیلی سوتی دادم. شاید دلیلش این بوده که تازه از مریضی در اومدم. مرسی با من همراه بودید تا اینجا، تا این لحظه. دمتون گرم. اگر که اولین ویدیویی بود که از من دیدید، محتوای جنایی، داستانهای واقعی جنایی رو دوست دارید، دعوتتون میکنم دکمه سابسکرایب رو از زیر همین ویدیو بزنید، به ویدیوهای قبلی سر بزنید. محتوای این چنل تمامش جناییه. میدونید که همه کامنت هاتون رو میخونم، حتی اگر فرصت نکنم به تمامش پاسخ بدم، چون زوم اصلیم روی دادن ارائه یک محتوای کامل و حرفه‌ای دست شماست. گاهی اوقات باید از سری چیزا کم کنم تا بتونم محتوایی با کیفیت تری رو به شما ارائه بدم. دمتون گرم، خیلی مراقب خودتون باشید. به سرعت با پرونده جدید دیگه میام سراغتون. بدرود.